سلام سلام دوستای عزیز، خوش آمدید عزیزا به یک ویدیوی دیگر از کانال هنری قاصیدک. در این ویدیو میبینید عزیزا آموزش گرافدوزی را داریم روی جالی. این نمونه هایی که در اول ویدیو اشتادم اینا جدیدن مد شده. ما از این سه رنگ نخ سبز و صورتی و سرخ استفاده نیم که رنگ نخایش انتخابی عزیزا، هر رنگ پارچه ای که شما میخواید لباس جور کنید همون رنگ نخ را میتونید که انتخاب کنید، سلیقه‌ایه، یعنی هر کس هر رنگ دوست داشت. در اول ویدیو مدل هایی که گذاشتم رنگ های مختلفی داره. اینجا ما جالیخ را از قسمتی اونجایی که میخواییم گلدوزی کنیم دو قد مونیم دوستا. بعد امو یخنش را ما میکشیم. ما قبلا اینجا الگو کشیده بودم برای دوختن لباس، همینجا دیگه ای را ماده دارم. ما ای روم یخنش را میلوم روی جالی که دقیق هم اندازه یخن را در بیروم. اینی پایین را میخواییم که گلدوزی کنیم عزیزا، مثل نمونه هایی که در اول ویدیو گذاشته بودم. تا پایین تا اینجا را تا کمر را گلدوزی نیم، یک مقدارم پایین تر، اندازه 1.5 سانت پایین تر از کمر که بعدا دوختم شه. از اینجا ما شروع نیم کارگاه سخت مونیم، از قشنگ هم قسمتی تای کتوک دیگه شروع نیم به دوختن. مدلی که ما انتخاب کردیم یک مدل گرافه، مدلش متفاوت از اینیه که ما در اول ویدیو گذاشته بودم. یک کم ما از قسمتی پایین تر شروع نیم، از اونجایی که خط کشیده بودیم، چون گل از مو کلانه میخواییم که گل از مو ناقص نیاید بلی خودی یخن برنش نه. ما رنگ سرخ نفک دوم عزیزا، جالیز مو خیلی دروشته، ما دو تاری کگمونم روی جالی و تارخرم دو قد نفک دوم بخاطر از یکی ریشکک نیایه. اگر شما روی پارچه کگمونید یا روی جالی ریز کگمونید میتونید که از یک قدی تار استفاده کنید، یا اینکه تارهای بیشتری روی سوزن بگیرید. ما دو تار روی سوزن گرفتم و فاصله دوخت هایم هم دو تار عزیزا، چون دو جالیز من خیلی دروشتم و فعلا همین جالی رو داشتم. اینجا ما 6 دانه کوک کوک کدوم. این کوگ گرافه همونطور که میبینید یک دور که کوک مونیم خام کوگی میشه، باز دوباره در بلیزو باید کوک کنیم که پخته کوگیش نه، یعنی کوگی به صورت ضربدری بیفته. این حال ما در روی زو دوباره در او کوگ مونم و کوگ گراف هم از طرفی روس دورش کوگ میشه برعکس کوگ خامک. کوگ خامک از دیگری دورش کوگ میشد، این کوگ گراف هم از طرفی روس دورش کوگ میشه. اینجا 6 دانه کوگ ما کنار هم دوختم. یالی سوزن خورا در قسمت پایینش میروم. از این طرف چپ ما یک کوگ کم مونم و از طرف راست یک کوگ زیادتر مونم. اینجا میخواییم یک دانه گلبرگ کوگ کنیم. در همه از این دوخت ها ما فاصله دوخت های ما هم دو تاره و روی سوزن از ما هم دو تاره. ما این خیلی زوم کدوم که واضح باید عزیزایی که تازه میخوای یاد بگیره برایش راحت باشه و براحتی بیتنه بیدوزه. اینجا از طرف راست ما یک کوگ اضافه تر کدوم، از طرف چپ یک کوگ کم کدوم که همون 6 کوگ را ما دوباره داشته باشیم. دوباره پخته کوگی مونم و ای را 4 دانه می رقم ما ادامه میدیم، یعنی همه ایشی از طرف چپ ما یک کوگ کم مونم، از طرف راست یک کوگ اضافه مونم که یک گلبرگ از مو اینجی کامل شن عزیزو، که 4 ردیف شد که هر ردیفش هم 6 دانه کوگه. یا کارگاه خ میچرخانیم به این سمت هم همون گلبرگ ما کوگ مونیم. اینی دوخت ها که از تو وصل به هم دیگه 6 دانه کوگ دیگه ما در اینجا کوگ مونیم. 6 دانه کامل شد، حالا پخته کوگینیم. این دفعه از طرف راست ما یک کوگ کم مونیم، از طرف چپ اضافه مونیم، یعنی به این یکی گلبرگ باید وصل باشه. این مدل دوخت خیلی کارش کمه و خیلی راحت موشه که تا عید قربان را که یکی دو هفته دیگه منده ما میتونیم برای خود خو برای گل دخترای خو از این مدل لباس کوک کنیم و آماده کنیم. خیلی دوختش راحته و خیلی زود انجام میشه. همزو جهتش ما این مدل دوخت را خیلی دوست دارم.
دختای پرکار که است هم زمان زیادی لازم داره و هم مشکل تره. اینیر ببینید دوستا، ما 4 دنه امیر قم کوک کدوم کنار هم، که از طرف راست ما یک کوک کم کدوم، از طرف چپ یک کوک زیادتر کدوم. اینالی اینجی یک کوک اندازه 2 تار فاصله میدیم، مروم گلبرگ بعدی را در مقابل از این کوک منم مثل خودش فاصله شی یک کوک، یعنی اندازه 2 تار اینجا فاصله مفته. او طرفش هم کاملا مثل همین گلبرگی که تازه تمام کدوم مثل همین دختم شد. اونش هم 6 کوک. دوباره از سمت راست در هر مرحلهش ما یک کوک اضافه نم و از سمت چپ یک کوک کم منم. کاملا مثل این طرفش ایر می دوزم. این دختش خیلی آسونه، خیلی راحته، ما دور تا دورش را همه رقم کوک منم. این عزیزا ای گل از مو تکمیل شد، یالی مایم که امی سر تار خرد از زیر از این دخت ها طرف دیگری دور شی به این صورت محکم کنیم. یک کم که زیر از این دخت ها ما چیز بریم محکم میشه. یال ما تاری گلابی یا تاری صورتیر نفکدم، شایدم بنفش بگه بعضی هایی را یا رنگ پیازی، حالا هر رنگی که دوست داشتید. ما از گوشه از این گل برگ شیرونم عزیزا که یک گل چقنه دیگه در اینجا کوک کنم. در همه اطراف از این گل کلان ما یک دنه گل ریزه کوک مونیم عزیزا. اول یک 3 کوکی کوک کدوم، بلیزو 2 کوک، باز دوباره 1 کوک. اینی هم کسته قسمتی وسطیش یا قسمت مرکزی گله، اینجا یک گلی خیلی ریزه تشکیل میشه و یک برگش دختش ده یک گل برگش. بریم که گل برگی بعدی رو بیدوزیم. اینجا هم 3 دنه کوک کوک منم، همه دختایش هم که 2 تار روی سوزنه، فاصله دختایم هم 2 تاره. دبلیزو 2 کوک دیگه و این طرف سمت راست 1 کوک دیگه دبلیش. این یک گل برگ دیگه شم تکمیل شد. این گل ما از 4 دنه گل برگ تشکیل شده، 2 دنش رو دختم، 2 دنه دیگه شم دو طرف شی مثل همینا دختم شه. یه رنگی سونایش هم سلیقه‌ایه، بعضیایی را سرخ را همراه سیاه ترکیب مونه کوک مونه، هر رنگی که خود آدم دوست داشته باشه میتونه ایر بیدوزه. و بالا تنه را پارچه سفید انتخاب مونیم، روی پارچه سفید نصب کنیم. آستین را من سلیقه‌ایه دوستا، هم میتونیم از رنگ دامنش انتخاب کنیم و پچه آستین را رنگ سفید که گلدوزیه، و هم میتونیم رنگ سفید انتخاب کنیم، آستین را از بالا به پایین دخت کنیم. مدل های مختلف و هم امی دان آستین را دخت مونه بعضی ها، و هم بعضی ها کسته آستین خرا از سر بازوی خو به سمت پایین دخت مونه، اونش دیگه سلیقه‌ایه. اگر از سر بازو به سمت پایین دختیم، آستین را هم رنگی سفید انتخاب مونیم. سیدن گل برگ شما دختم عزیزا، از این گل را یک گلی چقنه ایک اینجایه، یک دنش مانده که یعنی یک دنش را با هم میدوزیم تا این گل از مو تکمیل شنه بخیر. یال یک اندازه یک کوگ، یعنی 2 تار فاصله میدیم که امی یک کوک است قسمت وسط از گل کلانه، و شروع نیم یک گل چقنه دیگه در او طرفش کوک مونیم که وصل میشه به شاخه بعدی از او گل کلان. کاملا مثل این طرفش قرینه از این طرفه. اول امو یک کوک شی، باز 2 کوک، باز 3 کوک، امی 3 کوک گیر که کوک کدوم قشنگ وصل شد به در او شاخه از او گل کلان. اینا لامو یک کوکی در غلش بود امور کوک کدوم، و اموریم که گلبرگ بعدیر کوک مونیم. این عزیزا مثل همین گل ما در همه شاخه های ازی کوک مونیم یک دنه. اینیر ما دوربین قد کدوم عزیزا، همه ازی گل های ریز را دوختم، چونی خیلی راحته دیگه نیاز نیه که زیاد همه اش رو بدوزیم، ویدیو خیلی طولانی میشه. حالا رنگ سبز نفکدم،
که قسمتی وسط زیره با رنگ سبز کوگمونم با همین اطرافش را. اینجا قسمت وسطش هم بسیار راحته، یک سیکوگی همینج در قول زی کوگمونیم. یک دخت دیگه در بالای زی سیکوگی و یک دخت هم در پایین زی سیکوگی در قسمت وسطش. این مرکز از گلی کلان را ما به این صورت دختم. حالا ما ایم در دیگری تاوری کار از زیر از این دخت ها نخوره رد منم که بیرم اینجا یک امور قمچیم در این جمع کوک کنم. اینجا از دخت های سرخ ما دو کوک فاصله گرفتم عزیزا، یک در امور قم سی کوکی که در مرکز دختم در این جمع کوک منم و یک کوک در بالای از سی کوکی، یک کوک هم در پایین جی. همی اطراف از این گل را چهار طرفش که مرقم جای چیم خالیه ما همه ایش را با رنگ سبز این مرقم چی ما کوگمونم کاملا شبیه هزی و اطراف دیگه ایش را ما کوگمونم. حالا باید من اینجا یک دنه شاخه کوکینیم عزیزاده ای چهار طرفشی، یک دنه شاخه دختم شه با رنگ سبز که یک مقدار خوشگل تر شنه. از خود همین گوشه شیرانم عزیزا یک کوگی یک کوگی ما به سمت بالا ماریم، یک کوک کوک مونم از گوشه زو و از یک کوک دیگه و سمت بالا و این صورت سه دنه کوک یک کوکی یک کوکی اینجا ما دختم عزیزا. یالی در گوشه های ازی میخواییم که یک دنه شاخه کوک کنم، شاخه های دو کوکی، یک شاخه دو کوکی در یک طرف شی و یک شاخه دو کوکی دیگه در این طرف شی کوک مونم. این یک شاخهش رو ما دختم عزیزا بریم که شاخه بعدیش را به این سمت کوک کنم. این دو دن شاخه را که ما کوک کدوم پس ماییم در سر همون یک کوگی های خو دوباره برمیگردیم و همین یک کوگی ها را به سمتی بالا به صورت کج ما ادامه میدیم. دو دن یک کوگی دیگه ما کوک مونیم به سمت بالا، دوباره یک شاخه دیگه ما جور مونیم. اینجا یک شاخه دیگه دو کوگی ما جرمونی میرم. ما سه دنه به همین صورت ادامه میدیم، سه دنه شاخه دو کوگی که همی گوشه های کار از ما یک مقدار شکل تر و قشنگ تر شنه. دو دنه شاخهش رو ما دختم عزیزا دوباره یک کوگی ادامه میدیم، دو تا یک کوگی دیگه و حالا یک شاخه دیگه جرمونیم. دو دنه یک کوگی دیگه دختو اینال یک شاخه دیگه شروع کردم به دختن، یک طرف شاخه رو دختم بریم که طرفی بعدیش رو کوک کنیم. دخت از این مدل بسیار راحته و بسیار زود هم انجام میشه نسبت به دختایی که قدیم رواج بود که کلی پیش یخن رو کامل پر میکردیم. دختای قبطمار یا گراف این مدل دختش بسیار راحت و بسیار زود انجام میشه. ما خودیم که شدید طرفدار از این مدل دختیم. سه دنه شاخه دو کوگی ما کوکدم عزیزا. این دفعه شاخهش یک کوگی کوگمونم چون میخوایم که ختم شنه دیگه، همون سرش یک مقدار ظریفتر باشه. به با این صورت شد عزیزا سه دنه شاخهش دو کوگی بود، شاخه چهارمیش یک کوگی. اینال ما در چهار طرف از این شاخه های زیر دختم تمام شد، چون دیگرایش هم شبیه همون دختم شد نمیخوایم که همه ایش در ویدیو بسیار طولانی میشه. یال اینجا شرونم عزیزا دو کوک فاصله دیدم از همین گل های کوچیک، یک دنه گلی کوچیک دیگه با رنگ سبز در اینج کوک منم که فاصله باشه بین از این گل های کلان. ایش هم شبیه همین گل های ریزه ریزه یک در اطراف از گل سرخ دختیم. ایر که دختم بس دوباره یک این میتو گل کلانی دیگه در پایین از ما میدوزیم. یک برگیش تمام شد، اینالی قسمتی وسطیش هم یک دخت را کوک مونیم. بعد بریم که برگ بعدیش را کوک کنیم.
یک سی کوگی اینجا کوگ منوم. امی جای زیر باید دقت کنیم دوستا، کاملا از وسط از دو تا گلی تینه شروع کنیم دوختن، به صورت کج نباشه، که یا یکم بالاتر یا یکم پایین تر. دو دانه برگش دوخته شد، برگی سومی رو کوک مونیم. دیگه من تمام تلاش خو میکنم عزیزا که زوم کنم کاملا واضح باشه، یعنی جالی هم که انتخاب کدوم یک جالی خیلی درشته که تارایش خیلی کلان کلانه و راحت دیدم شه. شما اگر خواستید که ماینتر و دوختایشم ظریفتر باید، از جالی با تارهای ریز انتخاب کنید و یا روی پارچه سفید بدوزید، مدل را خیلی قشنگ میشه. اگر جالیشم تارهایش ریز بود میتونید که دو تار روی سوزن بگیرید و سه تار روی سوزن بگیرید و فاصله دوختهای خرم سه تار بگیرید یا چهار تار، بستگی به پارچه یا جالی داره که ما رویش کوک مونیم. ما میخواییم برای ازی که خیلی واضح باشه برای دوستا، بخاطر همون ما جالی درشت انتخاب کدوم عزیزا و اینجا هم تمام تلاش خمونم که ارزوم کنم و خوب واضح باید. یعنی گل چقنه هم اینجا دوخته شد، حالا در دیگری طرفش زیر زی دوخته یک مقدار ما کوک مونم که سرتار از ما محکم شنه. یعنی یک گل کلان رو ما دوختم دوستا. حالا قسمتی راست از این که همی تایی کتوک شید که ما خط کشیده بودم و قسمت پایین از این ما تا همی گلار دوخته موریم تا به اندازه کمر از مو برسه. دیگه اونیش بستگی داره که شما برای یک بچه کوچیک میخواید بدوزید یا برای یک آدمی کلان. از همین گل هر چند تعدادی که تا کمر برسه ما کوک مونیم. ما اینجا سه دنه از این گل کلان دوختم عزیزا. اینال در دو طرف از این ما یک حاشیه دیگه کوک مونم که این کامل تر شنه. از این گل کلان ما همزو شاخه آخریش دیگه سه تار فاصله گرفتم، یک دنه نوار حاشیه اینجا ما کوک مونم. اول یک دخت اینجا دختم، بعد پایین ترشی دو کوک دیگه، اینشم خیلی راحته، دوباره یک دخت دیگه، این به همین صورت تکرار میشه دیگه. قسمت بالایش یک دخت، پایینش دو دخت، این به صورت دندانک دندانک همینطوری تا بالا رو ما ای را کوک مونیم. ایش دیگه خیلی راحت دوستا، همین دندانک دندانک تا بالا را به همین صورت دوخته میشه. از این گل آخری ما سه تار فاصله دیدم. ایر تا بالا ما ادامه میدیم به همین صورت. حالا رنگی سبز نفک دوم عزیزا که یک کلکلک دیگه در اینجی در وسطش ما بدوزیم. دوباره ما سه تار فاصله دیدم با رنگ سبز. در اول کار چون سون از مو دو قد دوستا دولای ما همو دولای زوره به این صورت سرش را محکم مونیم، چون دوختی نیه که اینجا زیرش ما محکم کنیم. اول یک کوگ اینجا کوگ مونیم، باز بلی ازی که هسته سه دنه کوگی دیگه دوختم شد دوستا، چون اینجا در ابتدایش یه پایینش نمیخواییم ما ادامه بدیم. طرف راستش را اینجا دو کوگ کوگ کدوم، ولی در حقیقتش گوشهایش سه کوگی کوگ میشه. حالا دیگه ادامه میدیم دو کوگی دیگه روی هم. یک کوگش روی کوگی قبلی برابر میشه، یک کوگش از سمتی چپ یک دخت اضافه میشه. ما هفت دنه دو کوگی و همین صورت شروع ادامه میدیم به سمت بالا. هفت دنه دو کوگی ما کوک کدیم، یا یک دنه سی کوگی دیگه اینجا کوک مونیم عزیزا. این طرف پایینش هم سی کوگی بود، ولی چون از سمت راست ما نمیخواستیم ادامه بدیم دو کوگی کوک کدوم اونجا منچیک دوم.
یک دنه یک کوگی بلیز و سی کوگی ما کوک کدوم عزیزا. حالا ایره به همون صورت ما به سمت پایین دوباره ادامه میدیم. اینایش هم دو کوگی ما کوک مونیم، هفت دنه دو کوگی دیگه کنار هم دوباره کوک مونیم، باز یک سی کوگی و یک کوگی دوباره پس به سمت پایین میم. اینش هم به همین صورت تکرار میشه تا قسمتی بالا را. این به همین صورت دیگه ما ادامه میدیم عزیزا. این تمام شد. او طرفش را هم امیدن دانک هایش را ما دوختم، چون که شبیه از این طرف بود، تکراری بود. حالا یک سری چارخانه های با رنگ سرخ ما در دو طرف از این دندانک ها کوک مونیم. از دخت وسط از این ما چهار تار فاصله گرفتم عزیزا و اینجا یک دخت با رنگ سرخ انجام میدیم. پس سه کوگی دیگه در روی زو کوک مونیم. حالا از دو طرف دو کوگی ما به این صورت کوگ مونیم. یک کوگش روی کوگ قبلی برابر میشه، یک کوگش از سمت چپ ما اضافه مونیم. خدا کنه که برای دوستا خسته کن نباشه این توضیحات از ما، چون که ما واقعا تقاضا برای آموزش زیاد داریم و ویدیوهایی که توضیح ندادم دوستای زیادی اعتراض کرده که برای چی آهنگ میگذاری، برای چی توضیح نمیدی. بعضی ها تازه میخوای یاد بگیره، واقعا نیاز به این توضیحات داره عزیزا. اونایی که یک مقدار بلده خدا کنه که حوصلش سر نره و خسته نشنه از این توضیحات. به نظر از خود از ما که خیلی دوختا راحته، خدا کنه که برای شما هم راحت باشه. بیتینید از این لباس های قشنگ بدوزید و استفاده کنید. دیگه ما تمام تلاش خمونم که عزیزایی که تازه میخوای یاد بگیره یک کمکی کرده باشم برایشی و بیتنه یاد بگیره عزیزا. یک چارگوش، چارخانه یا مربع نمفهم چی میخواییم بگی میره. این رقم ما اینجا دوختم. خانه بعدیش رم به همین صورت ما تا بالا را میدوزم. طرفی ای طرفش رم همی رقم دندانک ها میدوزم، همی رقم با رنگ سبز و همی رقم دو طرفش را و ای تکمیل میشه یخن از مو. دیگه دوستا ما ای را دوختم دو طرف شی را، یخن از مو تکمیل شد. اینا لی کاملش در شما نشان میدیم که به همین راحتی و به همین زودی متنیستیم یخن را بیدوزیم. البته ما ای را کم کم شده ویدیو آوردم، بقیش را دیگه خودم دوختم. اینا لی کامل شد عزیزا. ای را میتونیم روی بالا تنه روی پارچه سفید نصب کنیم و یک لباس خیلی مقبول جور کنیم. دیگه هم برای پارچه استینشی میتونیم امضی نواری یک طرفش دیگه استفاده کنیم، از همین بدوزیم. آره عزیزا، خدا کنه که از این ویدیو خوشم آمده باشه. تشکر از اینکه همراه از ما هستی. تا ویدیوهای بعد، خدا حافظ.